هموطنان عزیز، دوستان و پشتیبانان مقاومت، یاران شورشگر، درود و تبریک به شما که بر سر موضع و عهد و پیمان با شهیدان سربه‌دار و راه و رسم سازمان و آرمان و راهبر آن همواره آماده و حاضر هستید. بر سر موضع جنگ و ایستادگی در برابر هر آن که بخواهد خون مجاهدین و جنبش دادخواهی آنها را پایمال و به سود جلاد و دژخیم مصادره کند. به راستی آنچه در 1 سال گذشته در این راستا انجام دادید خود حماسه‌ای پرخروش و جداگانه است. عزمتان استوار و رزمتان در نبرد با رژیم آخوندی همیشه پایدار. قضاییه سوئد بعد از قریب 3 سال رأی خود را صادر کرد و 1 دژخیم، تأکید میکنم فقط 1 دژخیم، از دست اندرکاران نسل کشی و جنایت علیه بشریت و قتله سربه‌داران 67 رو به حبس ابد محکوم کرد. این البته مغتنم است و نتیجه مجاهدت و جوش و خروش شما جای تبریک دارد. اما دادخواهی تمام عیار وقتی محقق می شود که مسئولان و آمران و عاملان از خامنه‌ای و رئیسی و نیری و اژه‌ای تا سایرین در دادگاه‌های مردم ایران محاکمه شوند، همراه با شاگرد جلادان و مزدورانی که عفو بین الملل هم در گزارش خود موضوع همکاری اونها رو ثبت کرده. هیئت مرگ مجاهدان زندانی رو با این سوالها مواجه می کرد که آیا حاضرید مجاهدین و رهبران آن را محکوم کنید؟ آیا آماده اید برای جنگیدن با مجاهدین به نیروهای مسلح جمهوری اسلامی ملحق شوید؟ آیا حاضرید در مورد رفقای سابقتان جاسوسی کنید و با مأموران اطلاعاتی همکاری کنید؟ آیا حاضرید عضو جوخه‌های اعدام شوید؟ آیا حاضرید 1 مجاهد را دار بزنید؟ بله، در دادخواهی بزرگ مردم ایران وقتی که رژیم آخوندی به دست توانای مردم و مقاومت سرنگون شود، اسرار بزرگترین کشتار زندانیان سیاسی در تاریخ معاصر فاش می شود. به خصوص سوالاتی که مسعود در 23 بهمن 1374 به گزارشگر حقوق بشر ملل متحد نوشت. آمار دقیق زندانیان سیاسی اعدام شده در جریان قتل عام و قبل و بعد از آن چقدر است؟ اجساد در کجا دفن شده اند؟ گورهای جمعی در کجا هستند؟ تعداد اعدام شدگان کمتر از 18 سال چند نفر است؟ تعداد زنان به ویژه دختران نوباوه چطور؟ و آمار و آدرس زندانهای رسمی و غیر رسمی و خانه‌های امن اطلاعات و سپاه و انتظامی. شما اشرف نشان‌ها، شما یاران شورشگر در این سالها و این ماهها نشان دادید که برای تحقق چنین روز بزرگی همراه و همصدا با کانونهای شورشی سر از پا نمی شناسید و هر بهایی را که لازم باشد می پردازید.
دوستان و برادران و خواهران عزیز، ماجرای قتل عام ماجرای رویارویی یک رژیم ضد بشری با تنها تهدید موجودیت خودش، یعنی سازمان مجاهدینه. فتوای خمینی برای قتل عام هنوز هم ملاک عمل رژیم در روی کرد با مجاهدین و مقاومته. قلع و قمع فیزیکی، سیاسی و ایدئولوژیک مجاهدین از همون سال اول این نظام منحوس ولایت فقیه دستور کار این رژیم بوده. این حقیقت رو اخیراً آخوند سردشخیم حسین علی نیری، رئیس هیئت مرگ در تهران، به صراحت عنوان کرد که اگر قاطعیت امام نبود شاید ما اصلا این امنیت را نداشتیم، شاید اصلا نظام نمی ماند. در این شرایط بحرانی باید چه کرد؟ باید حکم قاطعی داد. اون استیصال رژیم در برابر زندانیان سر موضع رو نیز برملا کرد و گفت آنها انسجام خودشان را داشتند. نه تنها رابطه تشکیلاتی داشتند، بلکه تشکیلات جدیدی هم درون زندان به وجود آورده بودند. از راههایی که می دانستند از بیرون اطلاعات کسب می کردند. جو زندان دستشان بود، یعنی عناد خودشان را می خواستند ادامه بدهند. این هیولای قتل و جنایت به همان حقیقتی اذعان میکنه که شاهدان و شاکیان این دادگاه از قهرمانی‌های مجاهدین سر موضع گفتند که چگونه با آگاهی کامل به خمینی و ایادی اون نه گفتند و با وفاداری به نام و راه و آرمان مجاهدین و مسعود به چوبه های دار بوسه زدند. البته آنچه در این دادگاه گذشت گوشه‌ای از وقایع زندان گوهردشت بود. وای به روزی که فاجعه قتل عام در اوین و جنایت بزرگی که در شهرستان‌های مختلف اتفاق افتاده برملا شود، و وای به روزی که پرونده قهرمانی‌های زنان مجاهد در جریان قتل عام و جنایات دژخیمان در حق اونها گشوده شود. دوستان و برادران و خواهران عزیز، هرچند هنوز راه زیادی در مسیر دادخواهی پیش روی ماست، اما تا همینجا کارزار بزرگ حقوقی، سیاسی و افشاگرانه مقاومت در 33 ماه گذشته که شما نقش بی جایگزینی در اون داشتید به پیروزی بزرگی رسیده و حکم دادگاه توطئه چند وجه وزارت اطلاعات و مزدورانش رو برای مصادره جنبش دادخواهی علیه مجاهدین سر موضع در هم شکسته است. همون توطئه‌ای که در برگیرنده آماده سازی های لازم برای تبرئه و آزادی دژخیم نوری نیز بود. شما به خاطر میارین که در 24 آبان سال 98 کمیسیون امنیت و ضد تروریسم شورای ملی مقاومت ضمن افشای این توطئه اعلام کرد که 10 مجاهد خلق در اشرف 3 که از نزدیک شاهد جنایات این دژخیم بودند برای شهادت درباره این صحنه‌ها آماده هستند. اما خلع ید از ایادی رژیم در پرونده حمید دونری لازمه هر گونه رسیدگی جدی قضایی و عاری از معامله و زد و بند است. واضح است که اگر دادگاه به آلبانی نمی رفت و اسنادی که در اثبات مجرمیت دژخیم نقش تعیین کننده داره و دادستان هم بارها به اون استناد کرده در کار نبود، سرنوشت پرونده متفاوت می شد. تظاهرات و ایستادگی 9 ماهه و بیوقفه شما در مقابل دادگاه استکهلم نقش فراموشی ناپذیری در این کارزار بزرگ داشت. شما
در سخت‌ترین سوز و سرما به دفاع از هویت و آرمان سربداران قتل عام 67 قیام کردید و اجازه ندادید که رژیم و ایادی و مزدورانش جنبش دادخواهی رو هویت زدایی کرده و در گل فرو ببرند. بگذاریم که در این پرونده هنوز هم سوالات و ابهامات بسیار جدی وجود داره که بی پاسخ مانده و باید رمزگشایی شود. این موارد رو کمیسیون امنیت و ضد تروریسم شورای ملی مقاومت ایران و کمیسیون قضایی در اطلاعیه ها و گزارش ها و کتاب هایی که منتشر شده خاطر نشان کردند و شکی نیست که حقایق برملا خواهد شد. وقتی در سال 95 همزمان با اتمام کار انتقال مجاهدین از لیبرتی به آلبانی موضوع قتل عام 67 رو در اولویت مبرم گذاشتیم و با امکانات و توان مضاعف به اون پرداختیم، من اعلام کردم و بارها تکرار کردم که با عزم 100 برابر جنبش دادخواهی را ادامه می‌دهیم و تا جام زهر حقوق بشر را مانند جام زهر آتش‌بس به حلقوم رژیم پوسیده ولایت فقیه نریزیم، از پا نمی نشینیم. در نقش مسیر دادخواهی حالا قدم اولیه برداشته شده، اما باید تا همه سردمداران رژیم امتداد و ارتقا پیدا کند. به صراحت میگویم نسل کشی، جنایت علیه بشریت و قتل عام، تاکید میکنم دقیقاً با همین ترم‌های حقوقی باید در دادگاه‌های کشوری و بین المللی و شورای امنیت ملل متحد به ثبت برسد و تحقیق بین المللی با حضور نمایندگان مقاومت ایران صورت بگیرد. جنگ مردم ایران با رژیم و مقاومت مستقلی که از 30 خرداد سال 1360 آغاز شده و هیچ ربطی به هیچ دولت یا کشور خارجی نداشته و ندارد، با قوت تمام ادامه می‌یابد تا به سرنگونی این رژیم که خواست ملت ایران است دست یابیم. درود بر شما که با ایستادگی خود معادلات را تغییر دادید. باز هم ادامه خواهید داد و تا آخر ایستاده اید. استوار و سر موضع بر عهد و پیمانها، پیش به سوی کهکشانهای فروزانتر. پیروز باشید.